عباس نلبندیان. عباس نلبندیان یه نابغه است که دبیرستانش رو تموم نکرد، دیپلم نگرفت، ولی اولین نمایشنامه‌اش که نوشت جایزه گرفت و از طرف هیئت داوران به عنوان یه نابغه معرفی شد. خیلی از زمان خودش جلوتر بود و متاسفانه خیلی زود به مرگ خودخواسته مرد. حالا این نمایشنامه ناگهان از عباس نلبندیان که اسم کاملش ناگهان هازا حبیب الله مات فی حب الله هازا قتیل الله مات به سیف الله. توی یک قسمتی از نقد کتاب میگن ناگهان مذهبی ترین نمایشنامه ضد مذهب عباس نلبندیان است. زمان پایانی نمایش ظهر عاشوراست، زمانی که از صدای ضربه زنجیرها و زمزمه و گفتگوی آدمهای نمایش مشخص می شود. این نمایشنامه فضای سورئالی داره، فضای نمایش فضای تاریکیه ولی خیلی روون با یه ریتم متداوم ادامه پیدا میکنه. یه جوریه که هیچ سکته‌ای نداره و مدام مخاطب یا خواننده دلش میخواد که ادامه بده و پیش بره با نمایش. این کتاب میشه گفت دقیقاً انقدرش نمایشنامه است و بعد تاریخچه این نمایشنامه، اجراهایی که داشته توش توضیح داده شده که خودش بخش خیلی جذاب این کتابه. یعنی من وقتی که نمایشنامه رو خوندم همونقدر که از نمایشنامه لذت بردم از نقدها و تاریخ اجراهای کتاب لذت بردم. من عکساشو براتون میذارم. خب اسم نمایشنامه از کجا اومده؟ روی کتاب ناگهان نوشته شده ولی اسم کاملش برگرفته از باب 13 تذکرة الاولیای عطار نیشابوریه. فکر میکنم براتون جالب باشه بدونین این کتاب چطور نوشته شد. عباس نلبندیان میره تو اتاق، ساعتها در رو باز نمیکنه، همه نگرانش میشن ولی خب همکاراش حدس میزنن که نباید مزاحمش بشن و بعد از چند ساعت در رو باز میکنه. بهش میگن که بابا خواب بودی؟ در رو داشتیم میشکستیم. عباس نلبندیان میگه تمام شد. گفتن چی تمام شد؟ گفت ناگهان هازا حبیب الله مات فی حب الله هازا قتیل الله مات به سیف الله. درباره دیالوگای کتاب و متن کتاب اگر بخوام براتون بگم خیلی پرمعنا و کلمه های غنی استفاده شده. جاهایی از متن و دیالوگ ها حماسی میشه. فکر میکنم برای اینکه بهتر بتونم منظورم رو توضیح بدم خوبه یکی از دیالوگا رو براتون بخونم. آنک اتصال، اینک حیات، مرز گذر کجاست؟ گرمیست یا درد، سکونی نیست، پس هیاهو چیست؟ آنک اتصال، اینک حیات. دستم را از خاک بیرون مگذارید، بر گورم گلاب بپاشید، بر کفنم گلاب بپاشید. باشد که میهمانان به بوی خوش خانه شاد گردند، اما مپاشید، خونم را بیهوده مپاشید. آنک اتصال، اینک حیات. فدا، نوش، خونم را بنوشید، خونم را به پای نهالهای تازه کاشته تان بپاشید، به پای گلها. آنک اتصال، اینک حیات. اینکه عباس نلبندیان بعد از انقلاب به زندان میفته، خیلی از دوستانش تعریف میکنن که خیلی بعد از اون دوره‌ای که میگذرونه از نظر روحی به هم میریزه و در نهایت با خوردن قرص میکنه.